حتما برات پیش اومده که یه وقتایی احساس کنی که قراره یه اتفاق خیلی مهمی تو زندگیت شکل بگیره، یا یه آدم معمولی رو ببینی و یه صدای آروم تو دلت بهت بگه این غریبه نیست، انگار از قبل میشناختمش. اگه این دو حس حتی یه بار هم بهت سر زده، همین الان جای درستی وایسادی. توی این ویدیو قراره با هم نشونه هایی رو بشناسیم که خیلی وقتا بی صدا از کنارمون رد شدن، اما اگه بلد باشی بخونیشون میتونن مسیرت رو به سمت عشق مقدرت عوض کنن. قول میدم آخر این ویدیو جواب سوالی رو که ذهنتو قلقلک میداد رو گرفته باشی. دولورس کانون یه حرف جالبی داشت، میگفت روح آدما قبل از تولد نقطه های اتصالشون رو انتخاب میکنن. یعنی شاید همین الان همون آدم مقدر توی فاصله کوچیک ازت داره نفس میکشه، اما تا وقتی به نشونا حساس نشی نمیفهمیش. زندگی همیشه سرراست نیست، بعضی وقتا از پشت پرده حرکت میکنه. این همون جاییه که نشونه ها وارد میشن، نشونه هایی که فقط به چشم دل دیده میشن. گاهی یه نگاه کوتاه عجیبتر از یه ساعت حرف زدنه، یه نگاه که انگار یه بخش خاموش رو توی وجودت روشن میکنه. دولورس میگفت این لحظه ها حافظه های روحی هن، نه خاطرات زمینی. یعنی روح تو در حال یاداوریه، نه کشف. برای همین اون حس آشنایی همیشه واقعی تر از منطق ظاهر میشه، چون منطق با چشم میبینه ولی روح با یاد. میگن هر آدمی بوی مخصوص خودشو داره، نه بوی عطر، بوی حضور. اگه حضور کسی آرومت میکنه، بدون که این یه تصادف ساده نیست. کائنات خیلی وقتا از طریق آرامش پیام میده. دولورس معتقد بود آرامش امضای انرژی های هماهنگه. بعضی آدم ها رو نمیبینی تا زمانی که وقتش برسه، نه به خاطر فاصله، نه به خاطر شانس، فقط به خاطر زمانبندی روح. کائنات هیچ وقت اشتباه نمیکنه، فقط دیر و زود داره. وقتی روح تو آماده درس بعدی باشه، آدمش هم میاد، نه یه روز قبل نه یه روز بعد. همین دقت کائناته که زندگی رو جادویی میکنه. اگه یه وقت دیدی تو دورانهای بحرانی یه نفر بی هوا وارد زندگیت میشه، شک نکن که یه پیام توشه. روح‌ها تو کمترین زمان خود واقعیشون رو نشون میدن. شاید اون آدم اومده تا چیزی رو یادت بندازه، یه حرف، یه مسیر، یا حتی یه تصمیم. دولورس میگفت هر ملاقات مهم یه تلنگر روحیه، تلنگری که ازت رد نمیشه مگه اینکه شنیده شه. نشونه فقط دیدن شهاب سنگ تو آسمون و ساعت آینه نیست. نشونه میتونه یه حس آرامی باشه که بی دلیل نمیذاره ازش رد شی، یا یه حرف ساده که بهتر از 1000 جمله بهت میچسبه. گاهی هم یه تکرار دیدن اسم یه نفر، تکرار فکر کردن بدون دلیل. کائنات با تکرار مسیر رو پررنگ میکنه. بزرگان همیشه میگفتن دل زبانش با عقل فرق داره. بودا میگفت سرچشمه روشنایی در سکوت درونه. وقتی دلت یه نفر رو بی دلیل میپذیره، اون یه اتفاق معمولی نیست. قبولی دل از جنس حقیقت‌های لایه پایینیه، نه هیجان، نه خیال، بلکه هم ارتعاشی. هم ارتعاشی یعنی دو روح توی یه موج قرار گرفتن. وقتی حضور یه نفر باعث میشه بهتر بشی، این خودش یه نشونه قدرتمنده. روح‌ها همیشه دنبال نسخه کاملتر خودشون میگردن. یه آدم مقدر تو رو از درون رو به جلو هل میده، نه با اجبار، با الهام، نه با حرف، با حضورش. این چیزی نبود که دولورس ساده از کنارش بگذره. گاهی ممکنه یه نفر رو ببینی و جهان بیرون یه لحظه برات گم و گور شه، انگار صداها خاموش، خیابون خالی و زمان کند میشه. این اتفاق فقط تو فیلم‌ها نیست. بهش میگن لحظه شناسایی روح، لحظه ای که انرژی ها همدیگه رو تشخیص میدن. این لحظه ها رو هیچ وقت بی اهمیت نگیر. اگه احساس کردی تو ناخودآگاهت یه نفر جا گرفته بدون اینکه دلیلی داشته باشی، دقت کن. این توجه ناگهانی
خودش یه پیام بزرگه. کائنات با ذهن آرام حرف نمیزنه، با ذهن درگیر حرف میزنه، چون درگیری یعنی درخواست و درخواست یعنی رسیدن زمان نشونه. این دقیقاً نقطه شروع داستان‌های سرنوشت سازه. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو برات مفید بوده لطف کن وقت بذار و ویدیو رو لایک کن تا به دست افراد بیشتری برسه. گاهی نشونه ها ظاهر نمیشن تا وقتی که یه قدم کوچیک برداری، قدم به سمت شناخت خودت. دولورس میگفت روح کسی رو میاره تو مسیرت که آینه تو باشه. اگه آینه رو نشناسی آدم رو هم نمیشناسی. پس اولین نشونه خودآگاهیه. وقتی قراره کسی وارد زندگیت بشه معمولاً اتفاقها پشت هم میافتن. چیزایی که قبلا تصادف فکر میکردی تبدیل میشن به نشونه های کنار هم، مثل کنار رفتن یه پرده. هرچی جلوتر میری تصویر واضح‌تر میشه. این همون هماهنگی عجیبیه که همه ازش حرف میزنن. هماهنگی یعنی راه بازه. گاهی یه نفر رو میبینی و حس میکنی ازش چیز یاد میگیری بدون اینکه حرفی بزنه. این یعنی روحش آموزگاره و عشق مقدر معلمه، چون عشق واقعی رشد میده، نه اینکه ازت مصرف کنه. دولورس اینو ارتباط آگاهانه مینامید، ارتباطی که هم لذت داره هم معنای عمیق. بعضی نشونه ها عجیبن، مثل شنیدن یه جمله از یه غریبه که انگار دقیقاً جواب ذهن توه. این همون لحظه های سینماییه که زندگی واقعی هم کم نداره. روح تو از طریق جهان بیرون حرف میزنه. گوش دادن فقط گوش دادن فیزیکی نمیخواد، دل شنوا میخواد. وقتی دلت آماده باشه پیام رو واضح تر میشنوی و اون موقع دیگه چیزی برات تصادفی نیست. شاید یکی از نشونه‌های دیگه عشق مقدر این باشه که کنار اون آدم خودت باشی، نه نقاب بزنی نه نمایش اجرا کنی. آدم مقدر قضاوت نمیکنه، میفهمه. نزدیکی روحی با راحتی شروع میشه، نه با جذابیت ظاهری. زیبایی روح همیشه بی‌نقاب میاد و همین بی‌نقابی نشونه بزرگیه. دوست من، هیچ رابطه مقدسی با عجله نمیاد، اما وقتی بیاد سرعتش باورت نمیشه، چون انرژی ها وقتی همسو بشن حرکت سریعتر میشه. دولورس به این میگفت اتصال دوباره. اتصال دوباره یعنی از قبل آشنا بودین و این آشنایی خودش یه نشونه است. آدم مقدر همیشه اثرگذاره، نه فقط تو لحظه، تو حافظه احساسیت. دیگه نمیتونی نادیدش بگیری، چون روح چیزی رو که مهمه یادش میمونه، حتی اگه عقل جا بزنه. این تضاد یکی از قوی ترین نشونه هاست. وقتی با کسی هموجی حرف زدن باهاش راحت میشه، حتی سکوت باهاش هم راحت میشه. سکوتا همیشه مهمتر از حرفان. سکوت راحت یعنی امنیت، امنیت یعنی ریشه و ریشه یعنی ممکنه این همون کسی باشه که تو دنبالشی. یه نشونه خیلی بزرگ اینه که کنار اون آدم خودتو بهتر میبینی، انگار نور بیشتری میتابه روی بخشای خوب تو. آدم مقدر تاریکی وجودتو میفهمه و نمیترسه، چون خودش هم از مسیر تاریک رد شده. دولورس میگفت روحای قدرتمند یارای قدرتمند جذب میکنن. پس اگه یه موقع نور دیدی دنبال نور برو. خب دوست من، تا حالا برات پیش اومده یکی بیدلیل همش بیاد توی ذهنت؟ همین حس برای تو نشونه بوده یا فقط یه خیال؟ تو تجربت چی بوده؟ جوابشو همین پایین تو کامنت ها برام بنویس. میخوام بدونم بقیه هم همین حس رو داشتن یا نه. گاهی عشق مقدر با چالش شروع میشه، نه آرامش، چون روح‌ها قبل از یکی شدن باید زخم‌های قدیمی رو بیارن رو. این به هم ریختگی اول راهه، نه پایان. هر آشوبی که معنای رشد داشته باشه ارزش دیدنو داره. پس از سختی ها نترس، شاید پشت همین سختی عشق منتظرته. میدونی فرق آدم مقدر با آدم گذری چیه؟ آدم گذری میاد و میره ولی اثر نمیذاره. آدم مقدر با یه جمله مسیرتو عوض میکنه، یا با یه نگاه آرومت میکنه، یا با بودنش بهت امید میده.
این اثرگذاری از جنس انرژی رو هیچ چیزی نمیتونه جعل کنه. بعضیا میگن عشق باید منطقی باشه، اما حقیقت اینه که عشق مقدر از دل شروع میشه، نه فکر. سعدی میگفت دلای آدما قبل از چشم‌ها عاشق میشن. اگه دلت بی دلیل کشیده میشه بهش گوش کن. دلت همیشه یه چیزایی رو میبینه که چشمت هنوز ازش خبر نداره. دلت رو هیچ وقت دست کم نگیر. یه حس قشنگ اینه که با اون آدم زمان احساس نمیشه. نه برات سری میگذره نه برات کند. یه جوری تو زمان محو میشی. این محو شدن یه چیز درونیه. انگار توی جهان دیگه قدم گذاشتی. روح‌ها وقتی هم ارتعاش میشن زمان بی‌معنی میشه. این لحظه ها رو جدی بگیر. آدم مقدر ممکنه دیر پیداش بشه اما همیشه دقیق میرسه. وقتی که بیشتر از همیشه بهش احتیاج داری، نه وقتی که دنبالش میگردی. این دقت کائناته. زندگی همیشه لحظه مناسب رو انتخاب میکنه. تو فقط باید آماده باشی. آمادگی یعنی پذیرش. اگه کنار کسی احساس کردی دردهای قدیمی دارن نرم میشن، این خودش یه معجزه است. آدم مقدر فقط عشق نیست، یه درمانه. حضورش یه مرهمه که حتی دلیلشو نمیفهمی. این مرهم رو جدی بگیر. همه آدما توان درمان کردن ندارن، ولی روحای هم قرار داد چرا؟ اگه دیدی آینده رو ناخودآگاه با حضور یه نفر تصور میکنی، این نشونه بزرگیه. ذهن هیچ وقت بی دلیل کسی رو وارد تصویر آینده نمیکنه. این تصویرسازی ها از انرژی میاد، نه خیال. خیال بی ثبات، انرژی نه. پس وقتی دیدی که آیندت رنگ گرفته، نگاه کن ببین کی توشه. اون اسم خیلی مهمه. خب دوست من، مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودی. تو همیشه لایق عشقی هستی که روح تو رو ببینه، نه ظاهر تو. پس با دل روشن راه برو. جهان همیشه جواب دل شجاع رو میده.